روز 20 رسیدیم بچه ها، دمتون گرم که با مایید، که با منید، که داریم با هم دیگه سعی میکنیم مکالمه زبان فرانسه‌مون رو بهتر بکنیم، چیزای بیشتر یاد بگیریم، جمله‌های بهتر یاد بگیریم، اصطلاح یاد بگیریم، صرف فعل یاد بگیریم، گرامر یاد بگیریم و بریم بهتر کنیم. سوال بپرسم ازتون. گرسنمه. J'ai faim. J'ai faim. تشنمه. J'ai soif. J'ai soif. انقدر تنبل نباش. Ne sois pas si paresseux. مؤنثش چی میشه؟ Ne sois pas si paresseuse. یه بقالی میبینم اونجا. Je vois une épicerie là-bas. Je vois une épicerie là-bas. 2 تا بطری آب معدنی میخوام. Je voudrais 2 bouteilles d'eau minérale. Je voudrais 2 bouteilles d'eau minérale. هنوز نرسیدیم. Nous ne sommes pas encore arrivés. Nous ne sommes pas encore arrivés. 2 kilomètres باقی مونده. Il reste 2 kilomètres. On va écouter la conversation du 20e jour. J'oubliais, je voudrais un chewing-gum aussi. Avec du sucre ou sans sucre? Sans sucre et à la menthe, s'il vous plaît. Ça coûte combien? Ça coûte 4,50 €. 2 bouteilles d'eau minérale, 2 tablettes de chocolat et un chewing-gum. C'est tout? Oui, merci beaucoup. Je vous dois combien? Ça fait 10,50 €. Vous payez comment? Par carte? Non, en espèces, s'il vous plaît. Voilà 11 €. Gardez la monnaie. Merci beaucoup. Bonne journée, monsieur. À vous aussi. On va à la gare, c'est loin? Non, pas beaucoup. Après la place, tournez à droite, rue Saint-Michel. C'est la 2e sortie, n'est-ce pas? C'est bien ça. Puis prenez la première roue à gauche. La gare se trouve au bout de la rue. Je vais vous poser quelques questions. Qu'est-ce qu'ils ont acheté à l'épicerie? Ils ont acheté quoi à l'épicerie? Deux bouteilles d'eau minérale, 2 tablettes de chocolat et un chewing-gum. Le chewing-gum coûte combien? Il coûte 4,50 €. Est-ce que la gare est loin? Non, ce n'est pas loin. Victor paie par carte. Non, il paie en espèces. بریم شروع کنیم. داشتم فراموش میکردم ژوبلیه. داشتیم قبلا ژوبلیه امپارفait radical de nous plus ISIS AIT IONS IEZ IONT. ژوبلیه داشتم فراموش میکردم. یه دونه آدامس هم میخوام. Je voudrais un chewing-gum aussi. Je voudrais گفتیم که درخواست مؤدبانه است. un chewing-gum یعنی اگه آدامس کلمه انگلیسی، کلمه انگلیسی که بچه وارد کلمات خارجی جدیدی که وارد زبان فرانسه میشه معمولا مذکره. یه دونه تریک یاد بگیرید. بعد میگه که با شکر باشه یا بدون شکر باشه. avec du sucre ou sans sucre. avec du sucre ou sans sucre. بچه‌ها شاید بگه sans du sucre چرا نگفتیم؟ بعد sans بچه‌ها اختیک حذف میشه. حذف رو درست گفتم چه عجب. sans sucre. پس بعد از sans اختیک حذف میشه. avec du sucre ou sans sucre. میگه sans sucre. et à la menthe و نعنایی گفتیم دوباره با ا به اضافه اختیک استفاده میکنیم. اگه مؤنث باشه علم میشه، اگه مسکولین باشه او میشه. دوباره آدامس بدون نعنا هم ممکنه. پس نعنا ماده اصلی تشکیل دهنده آدامس نیست. یک مزه‌ایه که بهش اضافه شده، یه طعمیه که بهش اضافه شده. sans sucre et à la menthe s'il vous plaît. بدون شکر و با طعم نعنا لطفاً. ça coûte combien؟ قیمتش چقدر میشه؟ اگه میخواید قیمت یک کالایی رو بپرسید از کوته استفاده میکنید. فعل کوته همون کاست انگلیسیه و معمولا برای سوم شخص استفاده میشه. ça coûte combien؟ قیمتش چقدره؟ ça coûte 4,50 €.
معمولا بچه‌ها خب اون پوینتی که ما تو انگلیسی حالا میگیم 4 پوینت مثلا 50، اینجا ما تو فرانسه معمولا اول اون عدد کامل رو میگیم 4، بعد واحد رو میگیم اوقو 4 اوقو. اون عددی که بعد از واحد قرار میگیره یعنی اعشاری از اون واحد، میگن 4 اوقو 50، یعنی 50 یعنی 50%، مثلا 50 سانتیم. یعنی مثلا من میگم 1 کیلو 200 یعنی 200 بعد از کیلوه، 200 اعشاری از کیلو یعنی 200 گرم. پس یادتون باشه معمولا این شکلی میخونیم 4 اوقو 50، 4.5 یوروه. بعد داره همه رو با هم دیگه میخونه 2 تا بطری آب، 2 بوتل دو مینرال، 2 تا تبلت شکلات، 2 تا تخت شکلات، 2 تبلت دو شکلات، ان شوینگام و یه آدم. ستو یعنی همین، معمولا برای اینکه ببندن خریدو از این استفاده میکنن. ستو تمامه. وی مرسی بوکو، بله خیلی ممنون. جو وو دو کمبین رو قبلا داشتیم، یعنی how much do I owe you، و چقدر باید به شما بدم، چقدر به شما بدهکارم. صفحه یکی از چیزایی که مجموعه میخوایم باش بگیم، میتونیم از صفحه استفاده کنیم. میگه صفحه 10 اوقو 50. میتونیم صفحه کمبین هم بگیم به جای جو وو دو کمبین. پس گفتیم دوباره اوقا رو میگیم، اعشار رو میذاریم بعدش. صفحه 10 اوقو 50. فو پیه کمان، شما چطور میپردازیم؟ فعل پیه رو بچه من صرف میکنم. 2 مدل صرف فعل داره. je paye، tu payes، il paye، elle paye، nous payons، vous payez، il paye، elle paye. یا میتونید بگید je paye، tu payes، il paye، elle paye، nous payons، vous payez، il paye، elle paye. پس مفردش میتونه پی باشه یا په باشه. چطوری میپردازید؟ پولش چطوری میپردازید؟ پخکخت با کارت میدید، اگه باشه کارت با کارت میگه پخکخت، میگه نو آن اسپس. آن اسپس یعنی نقدی، یعنی کش. نو آن اسپس. البته یه جایی کش هم میگن، تو فرانسه نه، توی کشورهای فرانکوفونی دیگه. نو آن اسپس سیل وو پلی، نقدی میدم لطفا. والا 11 اوقو، بفرمایید اینم 11 یورو. گرد لمونه. ویکتور دیگه خیلی لارج بازی داره در میاره. 50 سانتیم به طرف تیپ داده، میگه بابا بقیه‌اش هم نگه دار دیگه، 50 سانتیمش هم نگه دار. گرد لمونه. لمونه بچه یعنی پول خور. گرد لمونه. مرسی بوکو. بون ژورنه مسیو، روز خوبی داشته باشید آقا، متشکرم. اووز اوسی، برای شما هم همینطور. اون و لگر سلوان، ما داریم میریم ایستگاه قطار. اون و لگر، لگر فمیننه. سلوان دوره، میگه نو پا بوکو، انقدرم دور نیست. پا بوکو یعنی زیاد دور نیست. اپره لا پلاس، بعد از میدون. تورنه، تورنه یعنی بپیچید. امری چطور میسازیم؟ comment on fait le mode impératif? Il faut supprimer le sujet, le pronom sujet, et après pour deuxième personne du singulier, si vous avez ES, vous supprimez S. Et nous avons 3 verbes irréguliers comme être, qui est soit, soyons, soyez, avoir et ayons, ayez, savoir, sache, sachons, sache. اینجوری امری میسازیم که تورنه à droite، فایلش رو حذف کردیم، نگفتیم وو تورنه à droite، به سمت راست بپیچید. پس تورنه à droite سمت راست بپیچید، تورنه à gauche سمت چپ بپیچید. رو سن میشل بپیچید سمت راست، خیابون سن میشل، یعنی وقتی که رفتید برید دوباره سمت راست. c'est la deuxième sortie n'est-ce pas؟ خروجی دومه، درسته؟ c'est la deuxième sortie n'est-ce pas؟ خروجی دومه، c'est bien ça، درسته. puis prenez la première rue à gauche. بعد که رفتید سمت راست، prenez la première rue à gauche. اولین خیابون از سمت چپ رو بگیرید. حالا میتونیم تورنه رو بگیم à gauche، بپیچید سمت چپ، میتونیم وارد فلان خیابون بشید. وارد اولین خیابون سمت چپ بشید. à gauche، à droite، tout droit. پس tout droit میشه مستقیم، à gauche میشه سمت چپ، à droite میشه سمت راست. la gare se trouve au bout de la rue. و ایستگاه قطار واقع شده در انتهای خیابان. سترووه برای مکان یه چیزی میگیم، سترووه واقع شده. میتونیم بگیم سوسیتو یا اسیتوه. ستروو او بو بچه میشه انتا. بیت فرق میکنه، بیت میشه هدف، با اون نوشته میشه، ولی بو یعنی انتا. او بو دو لا رو، و در انتهای خیابون ایستگاه قطار. On va écouter une autre fois. J'oubliais, je voudrais un chewing-gum aussi. Avec du sucre ou sans sucre? Sans sucre et à la menthe, s'il vous plaît. Ça coûte combien? Ça coûte 4,50 €. 2 bouteilles de minéral, 2 tablettes de chocolat et un chewing-gum. C'est tout? Oui, merci beaucoup. Je vous dois combien? Ça fait 10,50 €. Vous payez comment? Par carte?
Non en espèces, s'il vous plaît. Voilà 11 €. Gardez la monnaie. Merci beaucoup. Bonne journée, monsieur. À vous aussi. On va à la gare? C'est loin? Non, pas beaucoup. Après la place, tournez à droite, rue Saint-Michel. C'est la deuxième sortie, n'est-ce pas? C'est bien ça. Puis prenez la première rue à gauche. La gare se trouve au bout de la rue. خیلی خوشحال شدم روز 20 هم شما رو دیدم. مراقب خودتون باشید. فردا می‌بینمت.